آخوند دهن شکن. علی پشت سرشون نماز میخونده، دختر بهشون داده، بشکنه دهنش هر کی گفته. ذره ای از دین سواد نداره، این نوک سوزن سواد نداره. یه ذره تحقیق، یه ذره فهم. تو چی بلدی آخه که میگی؟ یک نماز پشت سرشون خونده باشه بیار، یه ارتباط، یه لبخند به روشون زده باشه بیار. گل گفتی جناب آخوند. بشکند دهن محمد ابن یعقوب کلینی که یک ذره فهم نداشته است و چیزی بلد نبوده. بشکند دهن ملا باقر مجلسی و پیروانش که ذره از دین سواد ندارند. بشکند دهن حر عاملی و شاگردانش که یک نوک سوزن سواد ندارند. بشکند دهن سید مرتضی علم الهدی که یک ذره تحقیق بلد نبوده. واقعاً این بزرگان شیعه و بسیار دیگر از نوابغ این مذهب همه نادان بودند و ذره‌ای از دین سواد نداشتند. چه رسد به تحقیق؟ چه رسد به اینکه ذره‌ای فهم داشته باشند؟ آخر چرا این بیسوادان در اساسی ترین منابع مذهب تشیع این حقایق را گنجانیدند؟ بشکند دهن همه آنها که تقیه نکردند و اعصاب این آخوند را به هم ریختند و گفتند عمر با ام کلثوم دختر فاطمه زهرا رضی الله عنهم ازدواج کرده است. محمد ابن یعقوب کلینی در کتاب الکافی جلد 5 صفحه 346 بابی زده زیر عنوان باب تزویج ام کلثوم و در این باب اعتراف می کند که ام کلثوم بنت علی با امیر مومنان عمر ابن خطاب ازدواج نموده، ولی برای فریب شیعیان روایتی دروغین را از زبان امام صادق جعل می کند که ایشان درباره آن ازدواج فرمودند آن فرجی بود که از ما غصب شد. یعنی عمر ام کلثوم را غصب نموده و پدرش اسدالله حیدر کرار صاحب ذوالفقار و قهرمان قریش به این ذلت تن داده و از ناموسش دفاع نکرده. ملا باقر مجلسی در مرآت العقول جلد 3 صفحه 448 و 449 باب تزویج ام کلثوم بحث مفصلی پیرامون اثبات ازدواج ام کلثوم با عمر رضی الله عنهما و پاسخ به منکران این ازدواج دارد و در پایان با پذیرفتن صحت داستان این ازدواج می نویسد والاصل في الجواب ان ذلك وقع على سبيل التقیه والاضطرار. جواب اصلی این است که ازدواج ام کلثوم با عمر واقعیت دارد، اما بنابر مجبوری و تقیه واقع شده است. همچنین حر عاملی در وسائل شیعه جلد 7 صفحه 601 شماره روایت 27047 میگوید روی ان عمر تزوج ام کلثوم بنت علی علیهم السلام فاصدقها 40,000 درهم. روایت شده است که عمر با ام کلثوم بنت علی علیهم السلام ازدواج نمود و به ایشان 40,000 درهم مهریه پرداخت. اما نسبت به قضیه ازدواج ام کلثوم با خلیفه دوم، نه، این نه تنها نشانگر رابطه حسنه نیست، بلکه به عکس. در کتاب کافی از دیدگاه شیعه کتاب النکاح بابی داره مرحوم کلینی به عنوان باب تزویج ام کلثوم. میگه خلیفه دوم آمد به خواستگاری ام کلثوم، جلد 4 کافی اگر اشتباه نکنم صفحه 458 اون چاپی که ما داریم. علی پشت سرشون نماز میخونده، دختر بهشون داده، بشکنه دهنش هر کی گفته. ذره ای از دین سواد نداره، این نوک سوزن سواد نداره. یه ذره تحقیق، یه ذره فهم. تو چی بلدی آخه که میگی؟
فاتاه العباس، عباس آمد پیش علی فاخبره، گفت آقای عمر اینطوری میگه و سأله ان یجعل الامر الی، عباس گفت شما دخالت نکن، کار این ازدواج را به من وادار کن. فجعله الی، علی ابن ابی طالب هم گفت که عمو جان تو پیرمردی، برای شما عرض کنم ریش سفیدی، هر چه شما میفرمایید چشم، این دختر اینم شما. علی پشت سرشون نماز میخونده، دختر بهشون داده، بشکنه دهنش هرگی گفته، ذره ای از دین سواد نداره، این نوک سوزن سواد نداره. یه ذره تحقیق، یه ذره فهم. تو چی بلدی آخه که میگی؟ بس ام کلثوم خیلی سوال میکنن اینها که آره ابوالقاسمی دیگه مفصل جواب خواهند داد یا جواب دادن به هر حال، و این حضرت لوط قضیه رو تمام میکنه. پیغمبر امیرالمومنین علی ابن ابی طالب از هر پیغمبر یک سنت رو داشته، از حضرت نوح، حضرت ایوب، حضرت موسی، حضرت عیسی، حضرت ابراهیم، همه اینها رو با مستند داریم. یک سنت هم از حضرت لوط داشته و اون که دخترش رو به اونها داده، به اون افراد داده. این دیگه بیش از این نمیگم. و سلام نامه تمام. علی پشت سرشون نماز میخونده، دختر بهشون داده، بشکنه دهنش هرگی گفته، ذره ای از دین سواد نداره، این نوک سوزن سواد نداره. یه ذره تحقیق، یه ذره فهم. تو چی بلدی آخه که میگی؟